سلام عزیزان، به کانال قلاب بافی خودتون خیلی خوش اومدین. توی این پست میخوایم با هم آموزش این پاپوش خوشگل رو داشته باشیم که بافتش ساده و زیبا هست. این کار قشنگ رو ما روی کفی انجام میدیم. کفی که من استفاده کردم لمه‌دار هست، یعنی از سمت داخل به این صورته که قشنگی کار رو دوچندان میکنه. پیجی که ازشون کفی و این اکسسوری رو خریدم داخل دیسکریپشن براتون قرار میدم، لینکش رو شما هم میتونید تهیه کنید و این پاپوش خوشگل رو ببافید. قبل از اینکه آموزش رو شروع کنیم ازتون ممنون میشم که پست رو لایک کنید و کانال رو هم سابسکرایب کنید و توی کامنت ها به هم بگین که دوست دارین آموزش کفی های بافت رو هم براتون بذارم یا نه، یعنی کفی هایی که با کانوا میبافیم و برای هر سایزی میتونیم این کفی ها رو ببافیم و پاپوش های خوشگلی روی کفی ها پیاده کنیم. لطفا توی کامنت ها نظرتون رو برام بگین. لوازمی که برای بافت این پاپوش ما احتیاج داریم کفی پاپوش هست که حالا میتونید مثل من از این کفی های لمه‌دار استفاده کنید یا کفی های ساده، هیچ فرقی نمیکنه. نخی که استفاده کردم ناکو پریلانتا هست. یک کلاف برای یک جفت کافیه. با قلاب شماره 2725 این پاپوش رو میبافم و اکسسوری برای تزیین پاپوش ما. اینا لوازمی هست که برای بافت ما نیاز داریم. برای شروع بافت ما باید داخل سوراخ‌هایی که روی کفی هست بافت بزنیم. برای قسمت پشت و قسمت جلوی پاپوش ما باید 5 تا پایه جدا کنیم و این 5 تا پایه رو به صورت ستایی ببافیم، یعنی 3 تا پایه داخل هر سوراخ. ما بقیه پایه ها هر کدوم 2 تا هست. الان این رو ببینید من بافتم. ببینید از این قسمت پشت 5 تا پایه 1 2 3 4 5 تا پایه رو ستایی بافتم. ما بقیه 2 تایی هست. از قسمت جلو هم به همین صورت 5 تا پایه از اینجا ما جدا میکنیم و اینا رو 5 تایی ستایی میبافیم که قسمت جلو و پشت پاپوشمون جمع نشه. ببینید این قسمتی که ما میخوایم رج اول رو ببافیم، این قسمتی که به این حالت سیاه هست، مشکی هست، به سمت خودتون باشه. یعنی اینجا که طرح دار هست، حالا یا لمه داره یا تور داره یا هر طرح و نقشی که روش هست، به سمت زیر کار، یعنی به این حالت قرار میگیره. پایه وسط ما نگاه کنید، این پایه وسط ما بود. 2 تا پایه میایم به سمت راست، یعنی اینجا. قلاب رو وارد سوراخ کفی میکنیم. نخ رو میاریم داخل بافت. اولین سوراخ رو ما 2 تا پایه کنار هم میبافیم. گفتیم باید 5 تا پایه رو ستایی ببافیم، چون اولین بافت ما از اینجا هست. این رو 2 تایی میبافیم، بعد که رج کامل شد یک پایه دیگه هم اینجا میبافیم. ببینید الان من 2 تا پایه اینجا بافتم. سوراخ بعدی رو ستایی میبافم. 1 2 3. دور بعدی ستایی. 1 2 و 3. بعدی هم ستایی. 1 2 3. این هم آخرین پایه‌ای که باید ستایی بافته بشه. 1 2 و 3. ببینید 5 تا پایه رو ما ستایی بافتیم. 1 2 3 4 5. اینا کامل ستایی بافته شده. فقط شروع رج رو ما 2 تایی بافتیم. این قسمت ها رو که بافتیم به اینجا که میرسیم یک پایه میبافیم، بعد به این وصل میکنیم و رج اول بافت ما کامل میشه. خب ما بقیه رو 2 تایی میبافیم. 1 2. دور بعدی 2 تایی. 1 2. خب همه این پایه ها رو 2 تایی میبافیم تا برسیم به این قسمت جلو که ما از این قسمت جلو هم باید 5 تا پایه جدا کنیم. اینجاها رو من میبافم. به اینجا که رسیدم بهتون میگم که این 5 تا پایه باید به چه صورتی جدا بشه.
ببینید من این قسمت ها رو دوتایی بافت زدم، رسیدم به اینجا. این پایه وسط ما از قسمت جلو هست. 2 تا پایه میایم به سمت راست، 1 2 3 4 5. این 5 تا پایه رو هم دوباره ستایی میبافیم. برای اینکه این 5 تا پایه رو مشخص کنید باید پایه وسط رو از این قسمت جلو ابتدا مشخص کنید. حالا اگه یک کمی به سمت چپ یا راست متمایل بود مشکلی نداره. به صورت تقریبی این پایه رو مشخص میکنین. 2 تا پایه میایم به سمت راست و از اینجا این 5 تا رو به صورت ستایی بافت میزنید. 1 2 3 4 5. این 5 تا پایه ستایی یعنی 3 تا پایه داخل یک سوراخ، مابقی دوتایی مثل این قسمت تا برسیم به اینجا که سر رجمون هست. خب من این قسمت ها رو کامل کردم، رسیدم به سر رجم. اینجا گفتیم باید پایه هامون ستایی باشه. چون شروع رج بود 2 تا بافتیم، الان یکی دیگه کنارش میبافیم که این هم ستایی بشه و به اولین پایه‌مون یعنی اینجا این رشته نخ به این صورت با پایه بست کار رو اتصال میدیم. حالا اینجا رو دقت کنید، ما توی این رج این رشته های نخ رو به صورت بافت پایه کوتاه میبافیم. ببینید ما 2 تا رشته نخ داریم، 1 2، یعنی قلاب رو به جای اینکه زیر 2 تا گندمی ببریم زیر این 2 تا رشته نخ ببریم، ما بین این 2 تا میبریم اینجا و بافت پایه کوتاه میبافیم به این صورت. 1 2. چون میخوام یک دیواره ای روی کفی که بافتیم یعنی این قسمت ها ایجاد کنیم. روی تمامی پایه هایی که داریم کامل دور تا دور به این صورت میبافیم تا برسیم به این قسمت که سر رجمون هست. خب ببینید این رج که کامل شد، برای رج بعد ما باید بافت رو بچرخونیم. حالا از این طرف بافت بزنیم. یک زنجیره میزنیم، کار رو به این صورت میچرخونیم از اولین پایه یعنی اینجا. حالا قلاب رو زیر 2 تا گندمی میبریم و به صورت معذرت میخوام بافت پایه کوتاه این قسمت ها رو میبافیم. دقت کنید زیر 2 تا گندمی قلاب رو میبریم و به صورت بافت پایه کوتاه این رج رو کاملش میکنیم. خب این قسمت ها رو میبافیم تا اینجا. خب به سر رج که میرسیم ما برای شروع بافت یک زنجیره زده بودیم، میایم بافت رو به زنجیره وصل میکنیم، با پایه بست وصل میکنیم، دوباره کار رو میچرخونیم و دیگه بافت مدل اصلیمون رو شروع میکنیم. برای شروع کار 3 تا زنجیره بزنید، 1 2 3. دقت کنید این 3 زنجیره مربوط به این پایه هست، مشخصه. این پایه رو ما نمی بافیم، میایم یک پایه جلوتر قلاب رو زیر 2 تا گندمی میبریم، یه دونه پایه بلند اینجا میبافیم. حالا برمیگردیم این پایه‌ای که جا انداخته بودیم رو هم به صورت بافت پایه بلند میبافیم. نخ رو دور قلاب میندازیم، برمیگردیم به پایه عقبی که جا انداخته بودیم، این رو به صورت بافت پایه بلند دوباره میبافیم. ببینید این پایه بافته شده، مشخصه. پایه بعدیش رو رها میکنیم یعنی نمیبافیم، میام یک پایه جلوتر یه دونه پایه بلند میبافیم. دوباره حالا برمیگردیم این پایه‌ای که جا انداخته بودیم رو به صورت بافت پایه بلند میبافیم. یعنی بافت این قسمت ها از مدل که بافته میشه همش پایه بلنده. این خونه ای که ما بافتیم مشخصه. خب این پایه داخل این خونه بافته شده. خونه بعدی رو رها میکنیم، میایم یک خونه جلوتر یه دونه پایه بلند میبافیم. حالا برمیگردیم این پایه ای که رها شده بود رو به صورت بافت پایه بلند میبافیم. دوباره این خونه رها میشه، میایم یه خونه جلوتر یه پایه بلند، برمیگردیم پایه قبلی رو با بافت پایه بلند تکمیلش میکنیم. ببینید مدل به این صورت میشه. این رج رو ما به این صورت میبافیم تا اینجا. ببینید دوستان من تا انتهای رج بافتم، 2 تا پایه آخرم مونده. ببینید از این 2 تا پایه این پایه رها میشه، پایه بعدی رو پایه بلند میبافیم. حالا برمیگردیم پایه‌ای که رها شده بود رو هم پایه بلند میبافیم و کار رو به 3 زنجیره وصل میکنیم. برای شروع کار ما 3 تا زنجیره داشتیم، میایم روی زنجیره سوم با پایه بست بافتمون رو اتصال میدیم. ببینید مدل به این صورت میشه. اینجا داخل پاپوش هست، اینجا هم قسمت زیر پاپوش. دوباره برای رج بعد 3 زنجیره میزنیم، 1 2
3. اینجا دیگه بافت راحته. میایم همین مدل رو روی بافت رج قبل تکرار میکنیم. یعنی این اولین پایه بلند رو که از اینجا میبینین رها کنین، اینجا یه دونه پایه بلند ببافین. حالا برگردین این پایه بلند رها شده رو دوباره به صورت بافت پایه بلند ببافین. دوباره میایم اینجا این پایه رو نکنید، این پایه رها میشه، این پایه رو میبافیم، برمیگردیم این پایه‌ای که رها شده بود رو دوباره بافت میزنیم. به همین صورت ما این قسمت ها رو میبافیم. به اینجا که رسیدین روی روی زنجیره سوم کار رو اتصال میدین و دوباره همین رج رو تکرار میکنین. ما 5 رج این مدل رو میبافیم و 2 رج هم کاهش داریم. خب من کامل کنم این قسمت ها رو تا روش کاهش رو هم بهتون یاد بدم. خب عزیزان، من 5 رج مدل رو بافتم. حالا ما باید کار رو کاهش بدیم. برای کاهش دادن از این قسمت جلو باید فقط کار رو کاهش بدیم، یعنی قسمت پنجه. دقت کنید شما پاپوش رو به این حالت جلوی خودتون قرار بدین. این قسمت که جلوی بافت هست رو مشخص کنید اول. نکنید جلوی بافت الان اینجا میشه. خب وسط دوتا مدل، این الان مدل ما هست، وسطش میشه اینجا. خب دستمون رو میذاریم اینجا. 9 تا از این پایه ها، یعنی پایه هایی که به صورت مدل هست میشماریم، میایم به سمت راست. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. اینجا میشه مدل 9. روی اولین پایه یعنی این یه دونه مارکر قرار میدیم به این صورت. خب از اینجا ما پایه ها رو میشماریم. دوباره 18 تا پایه میریم به سمت جلو، یعنی اینی که مارکر هم روش قرار دادیم حساب میکنیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 و 18. ببینید اینجا پایه 18 همه ما هست. دقیق روبروی این پایه قرار میگیره. ببینید خب اینجا هم یه دونه مارکر قرار میدیم. 2 تا پایه‌ای که داریم روی پایه اول. خب حالا شروع میکنیم مدل رو میبافیم تا اینجا، یعنی تا این خونه‌ای که مارکر روش قرار دادیم. دقت کنید مدل همین تکرار این قسمت ها هستش. 3 زنجیره میزنیم، مدل رو میبافیم تا اینجایی که مارکر گذاشتیم. خب من الان رسیدم به این خونه‌ای که روش مارکر قرار دادم. این رو از روی بافت بر میدارم. حالا اینجا میام همین مدل رو تکرار میکنم، با این تفاوت که ما این قسمت ها مدل ها رو به صورت بافت پای بلند و کامل میبافتیم، اما اینجا بافت پای بلند رو به صورت نیمه میبافیم. ببینید ما باید این پایه رو ببافیم. این پایه بلند ما هست که نیمه میبافیم، یعنی 2 تا نخ اول رو فقط یکی میکنیم. دوباره نخ رو دور قلاب میندازیم، برمیگردیم به پایه قبلی، نخ رو از داخل بافت عبور میدیم و به صورت همزمان کل نخ‌ها رو یکی میکنیم. یک بار دیگه من تکرار میکنم. این پایه الان باید بافته بشه. این پایه دوم هست، به صورت پایه بلند نیمه میبافیم، یعنی 2 تا نخ اول رو یکی میکنیم. دوباره نخ رو دور قلاب میندازیم، برمیگردیم روی این پایه و کل نخ‌ها رو به صورت همزمان یکی میکنیم. دوباره این پایه رو به صورت نیمه میبافیم، نخ رو دور قلاب میندازیم، برمیگردیم این خونه ای که باید ببافیم. حالا کل نخ‌های روی قلاب یکی میشن. همین بافت هست، منتها پایه ها رو ما به صورت یک دفعه یکی میکنیم، یعنی یکی یکی بافت رو نمیبافیم. پایه ها رو همه این پایه ها رو میبافیم تا این قسمتی که نشانگر قرار دادیم. خب به این پایه که رسیدین نشانگر رو خارج کنید، این پایه رو هم ببافین. حالا دوباره مارکر رو روی این پایه و از این طرف هم روی اولین پایه‌ای که کاهش دادین قرار بده. ببینید اولین پایه‌ای که من کاهش دادم مشخصه این پایه من هست، چون متفاوت با بقیه است. اینجا هم یه مارکر قرار میدم.
این مابقی پایه ها مثل همین قسمت ها بافته میشه. به اینجا که رسیدین به 3 زنجیره روی زنجیره سوم اتصال میدین، دوباره همین بافت رو تکرار میکنین تا برسین به این پایه‌ای که اینجا روش مارکر گذاشتین. خب الان رسیدیم به این پایه‌ای که نشانگر گذاشتیم. نشانگر رو خارج میکنیم. حالا میایم این دوتا مدل رو مثل این قسمت ها میبافیم. یعنی اول این رو میبافیم به صورت نیمه، بعد برمیگردیم مدل قبلش رو میبافیم و کل نخ‌ها رو به صورت همزمان یکی میکنیم. دقت کنید این دوتا پایه رو ما الان یکی کردیم. الان باید این پایه و این پایه رو یکی کنیم. اول این رو به صورت نیمه میبافیم، بعد برمیگردیم قبلی رو و نخ‌ها رو با هم یکی میکنیم. به این صورت ما پایه ها رو تا این قسمت کاهش میدیم. خب من تا این قسمت کار رو کاهش دادم. ببینید این آخرین پایه ما هست که با این پایه یکی کردم. از اینجا دوباره بافت رو باید تکرار این رچ ها رو ببافم. یعنی از این دوتا پایه ابتدا این پایه رو میبافم به صورت بافت پایه بلند کامل. حالا برمیگردم این پایه‌ای که رها شده رو دوباره میبافم. این قسمت ها رو میبافیم تا اینجا. خب به این قسمت از بافت که رسیدین روی 3 زنجیره باید با پایه بست اتصال بدین. یک رچ روی تمامی پایه ها بافت پایه کوتاه باید ببافیم، یک رچ هم پایه بست. خب یک زنجیره میزنیم. اولین پایه ما اینجا هست. قلاب رو زیر دوتا گندمی میبریم و بافت پایه کوتاه میبافیم به این صورت. روی تمامی پایه ها یه دونه میبافین تا دوباره برسیم به اینجا که یک رچ هم پایه بست باید بزنیم و پاپوش ما کامل بشه. خب بعد از اینکه دور تا دور بافت پایه کوتاه بافتیم، یک رچ هم باید بافت پایه بست بزنیم. ببینید این اولین پایه تک زنجیره‌ای هستش که ما از رچ قبل زدیم. یعنی این رو نمی بافیم، میایم روی پایه بعدی، قلاب رو زیر دوتا گندمی میبریم، نخ رو از این زیر عبور میدیم. حالا نخ اول از داخل نخ دوم رد میشه. این میشه بافت پایه بست به این صورت. پس یک رچ هم بافت پایه بست میزنیم که پاپوش کاملا کیپ پا بشه و از پا خارج نشه. به این صورت میشه بافت ما. خب یک رچ پایه بست رو که زدین، اینجا نخ رو قیچی میکنید و نخ رو از سمت داخل پاپوش لابلای بافت پنهان میکنید و اضافهش رو هم کاملا قیچی میکنید. ببینید قسمت جلوی پاپوش ما هست که یک مقداری جمع میشه، ولی زمانی که ما از این اکسسوری روش فصل میکنیم دیگه مشخص نمیشه. این هم نکنید به این صورت چسب داره. چسب رو باز کنید و یک مقدار چسب حرارتی هم روش بزنید این قسمت رو. بعد این رو به این صورت روی قسمت جلوی پاپوش وصلش کنید. این هم کامل شده یه پاپوش قشنگمون هست. امیدوارم که ببافین و لذت ببرید. منتظر نمونه بافت‌های قشنگتون هستم.